سلام. آموزش امروز تایمگیری موتور پرایدا داریم. یه پولی میلسوباب داریم که 2 تا شاخص روی اون قرار گرفته که ساعت 3 را باید نشون بده یا 12 رو. یه دونه نشون اینجا داره که دقیقا روبروی خط پایینه و این خط هم که سمت بالا قرار بگیره. یه دونه بولبرنگ صفر کنه تایم داریم که اینجا قرار میگیره. پولی سر میلنگ است که یه اشیار روی پولی قرار گرفته و یه مثلثی شیک هم روی اویل پمپ قرار گرفته که دقیقا این دوتا روبروی هم باید قرار بگیره. قسمت که اول روی پولی میندازیم، از روی بولبرنگ صفر کن ردش کنه و روی پولی سر میلنگ قرارش بدیم. هنگامی که تسم تایم را میخوایم برای آزاد کردن بولبرنگ تایمش برای صفر کردن آزادش کنیم، پیچی که روی بولبرنگ قرار داره آزادش میکنیم. به خاطر که فشار زیادی این فنر داره، با یه اهرم کردن یه کمی خود بولبرنگ تایم را عقب میدیم و پیچ اونا صفر میکنیم. اگه این کار را نکنیم و این تسمه عینی الان زیاد از حد صفر باشه، یکی خود این هرزگرد رو خراب میکنه یا تاقانایی هست که روی میلنگ قرار گرفته به خاطر محکم بودن و فشار زیادی که این تسمه روشون وارد میکنه یا تاقانه را خراب میکنه یا تاقانه ثابت رو برای روشن شدن هم زوزه زیادی میکشه. نباید بیش از حد این تسمه صفر شه. پس با یه اهرم یکم فشارش میدیم عقب بولبرنگ تایم ها و پیچ بولبرنگ تایم را محکم صفر میکنیم که هیچ زوزه‌ای نکشه و اتفاقی هم برای موتور نیفته. این هم از آموزش امروز و نکات مهمی که در مورد آن براتون توضیح دادیم.